شموسی انیسم، تو خورشید مشرق، تو شمس و شموسی. حرم مقدس هشتمین حجت خدا، قبله دلهای ارادتمندان اهل بیت، در شب میلاد امام رضا علیه السلام، معاون هماهنگی امور زائران خراسان رضوی، مشهد امشب میزبان حدود 2 میلیون زائر است. تجدید عهد مردم با امام رئوف در اجتماع بزرگ امام رضایی ها. تهرانی ها برای اعلام انزجار از هتاکان به ساحت پیامبر و امام هشتم در دانشگاه تهران گرد هم آمدند. تهران میزبان اجتماع بزرگ امام رضایی های پایتخت با حضور قشرهای مختلف مردم و هیئات مذهبی تهران.